اگه تو هم چالش دوخت تور وسط سینه در مدل باکس هایی که وسط تور هستن رو داری، آموزش امروز رو تا انتها مشاهده بکن. میخوام دوخت 0 تا 100 دوخت تور وسط سینه رو هم به روی و هم به زیر ساز بهت آموزش بدم. قبل از اینکه بخوایم تور رو به تنه متصل بکنیم نیاز هست که یک دورگیری از تور داشته باشیم. تور رو 2 لایه برش کردیم و بالای تور روی 2 لایه بسته هست. مثلثی تور رو محدودش رو با یک دوخ مشخص میکنیم. به این صورت باید دوخ بزنیم. به یک سمت کار از ابتدای چرت تا انتهای چرت تور من تور رو وصل کردم. حتما سوزن میزنم و با سوزن کنترل میکنم که تور کش نیاد. سمت مخالف رو هم فقط تا ابتدا و انتهای تور دوستان باید بدوزیم. پایین هنوز درزش باز هست. از سوزن ها کمک میگیرم تا تورکش نیاد و لیویری روی کار نداشته باشم. انتهای کار رو باید 0 کنم. به این تمیزی نوبت به ادامه درز میرسه. از انتهای چرت تور وسط سینه سوزن میزنم و مابقی رو در ادامه دوختی که تور و تنه رو وصل کردم میزنم. یعنی همون خط رو دارم این دفعه پایین تنه رو وصل میکنم. به این صورت اتوکاری فراموش نشه. 2 تکه رویه رو هم از انتهای چرت تور به سمت پایین با پهنایی که دوخت کردم و زاپاسم هست دوخت میکنم. حالا نوبت به این میرسه که چرت ها رو هم در رویه و هم در زیر ساز عمیق کنم. این چرت به من کمک میکنه که بتونم راحت‌تر رویه و زیرساز رو به هم قلفتی کنم. درزهای مکمل رو باز میکنم. از قسمت چرت ها روی هم قرار میدم. حتما سوزن میزنم که در اثر دوخت لیویر نیفته. اینجا رو ببینید درز رو باز میکنم و روبروی چرت دارم قرار میدم. اینجا انتهای تور هست. دقت کنین که ما کار رو برعکس میکنیم و از روی دوخت توری که داشتیم همین قسمت رو تا انتهای چرت تورمون میدوزیم. به این صورت به این تمیزی دوخت میشه. طرف مقابل رو هم به همین صورت دوخت میکنیم. حتما باید دوستان اتوکاری و دوخت نیش هم زده بشه که درس‌ها به این تمیزی دیده بشه. اگه این آموزش براتون مفید بود حتما حمایت بفرمایید.